سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به ویدیو دیگه. امروز می‌خوایم درباره این صحبت کنیم که خیلی از ما فکر می‌کنیم که اگه توی کارمون موفق باشیم، درآمد بالایی داشته باشیم، تیپ و قیافه خوبی داشته باشیم، خیلی راحت میتونیم یه پارتنر رو انتخاب کنیم و باهاش وارد رابطه بشیم. اما واقعا این طرز تفکر درسته؟ بیاین یه خورده جلوتر تا با هم دیگه اینو بررسیش کنیم. چند لحظه با من همراه باشین. فکر کنید که شما یه مدرک فوق لیسانس دارید توی اون رشته‌ای که حالا مد نظر خودتونه و تو کارتون موفق هستین و درآمد خیلی خوبی هم داره. اما واقعا اینا باعث میشه که شما بتونید پارتنرتون انتخاب کنید و باهاش یک رابطه عمیق و پایداری رو بسازین. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه بررسی کنیم که آیا واقعا فقط داشتن ویژگی‌های ظاهری و موقعیت اجتماعی خوب باعث میشه که ما پارتنر خوبی انتخاب کنیم و رابطه عمیق و پایداری داشته باشیم. یکی از باورهای رایجی که اکثر مردم دارن اینه که اگه یه نفر نظر مادی و ظاهری نسبت به بقیه برتری داشته باشه، اگه دست رو هر کسی بذاره اون فرد جذبش میشه. میتونم بگم این درسته، اما فقط توی مرحله اول شاید بتونه جذب اون فرد بشه. از اونجا به بعد اون مهارت‌های ارتباطی که باعث میشه اون رابطه پایدار و عمیق ادامه پیدا کنه. چند نفر از اطرافیانتون شما میشناسین که مدرک تحصیلی خوبی دارن، پول دارن، ماشین، خونه، همه چی دارن، اما هنوز نتونستن اون پارتنر مورد نظرش رو پیدا کنن یا اصلا پارتنری پیدا نکردن، کسی بهشون پا نداده. چرا؟ این حتما یه دلیلی داره دیگه. بیاین فرض کنیم یه دکتری، حالا یا کسی منظورم دکترا داره، توی شرکتی کار میکنه، شرکت خیلی غولیه، درآمد خیلی خوبی هم داره، اما نمیتونه وارد رابطه بشه. چرا؟ چون فقط کل تایم زندگیشو صرف این کرده که کار کنه و درس بخونه، ولی اصلا روی مهارت‌های ارتباطیش کار نکرده. فکر کنید شما توی یه کافی شاپ نشستید، یه فرد خیلی خوش‌تیپ و موجهی وارد کافی شاپ میشه، میشینه یه گوشه تنها قهوه‌شو سفارش میده و اینجور حرفا. اکثر افراد فکر میکنن که او این چه آدم خفنیه، این دست روی هر کی بذاره بهش پا میده، این اگه بره خواستگاری هر کسی شاید جواب بله بهش بدن. اما در واقع میتونم بگم که شاید اینطوری نباشه. جذابیت‌های ظاهری فرد و پول و موقعیت‌های اجتماعی اون آدم شاید بتونه توی مراحل اول برقراری ارتباط بهش کمک کنه، اما نمیتونه تضمین کننده این باشه که این فرد میتونه رابطه عمیق و پایدار و سالمی رو جلو ببره. میتونم بگم خیلی از افرادی هم که جدای مهارت‌های ارتباطی اون فرد با اون فرد وارد رابطه میشن به خاطر موقعیت‌های اجتماعی و پول و اینجور چیزاست. و اگه یه روزی پول و موقعیت اجتماعی و اون چیزایی که فرد بجز مهارت ارتباطیش داره نباشه، ممکنه که دیگه اصلا چیزی به نام رابطه نباشه، چون رابطه عاطفیه که اونقدی نبوده، مهارت ارتباطی و فرد بلد نبوده، الان هم دیگه اون موقعیت اجتماعی و ویژگی‌های ظاهری و پول و اینا هم نیست. یا آقا یا خانومی خیلی توی کارش پیشرفت کرده، موفقه، اما وقتی وارد رابطه میشه، به جای اینکه بتونه احساسات و نیازهای پارتنرش رو درک کنه، همیشه وارد جدل و بحث و این چیزا میشه. چرا؟ چون هیچ وقت نذاشته مهارت‌های ارتباطی مثل گوش دادن فعال، همدلی و مدیریت تعارض یاد بگیره. خب پس الان اگه پول و مدرک و موفقیت‌های دیگه کافی نیستن، چی میتونه به ما کمک کنه؟ چند لحظه پیش 3 تا مهارت رو بهتون گفتم که الان 3 تا مهارت رو میخوام در حد چند ثانیه بهتون توضیح بدم. اولیش گوش دادن فعاله. یعنی چی؟ یعنی ما چقدر تونستیم به حرفای پارتنرمون گوش بدیم. منظورم گوش دادن خالی نیست، یعنی چقدر تونستیم به اون احساسات و نیازهایی که پشت پرده حرف اون فرد برسیم. دومیش همدلیه. یعنی چقدر تونستیم خودمون رو جای طرف مقابلمون بذاریم و با احساساتش همراهی کنیم. سومیش مدیریت تعارضه. یعنی وقتی مشکل و اختلاف نظری پیش میاد چطوری بهش واکنش میدیم؟ خیلی سریع ازش فرار میکنیم و اونو میذاریم کنار، یا نه وای میستیم و با گفتگو و آرامش سعی میکنیم که اونو حلش کنیم؟ در واقع باید بهتون بگم همین مهارت‌های ارتباطی هستن که میتونن یک رابطه عمیق و پایداری برای ما بسازن. پول و مدرک تحصیلی و موقعیت شغلی نمیگم بده، اما اینا نمیتونن به تنهایی یه رابطه رو طولانی مدت جلو ببرن. حالا من یه چالش واسهتون دارم و 3 تا سوال میخوام ازتون بپرسم که وقتی خواستید با یه نفر وارد رابطه بشید، این 3 تا سوال رو از خودتون بپرسید. اولیش اینه که آیا واقعا به حرفای طرف مقابلم گوش میدم یا نه صبر میکنم که نوبت خودم برسه؟ دومیش اینه که وقتی پارتنرم ناراحته چطور واکنش میدم؟ سعی میکنم که درکش کنم یا نه سریع خودم دفاع میکنم؟ و آخریش که قبلترم بهش اشاره کردم، وقتی مشکلی پیش میاد سعی میکنم که با گفتگو و آرامشون رو حلش کنم یا نه سریع ازش فرار میکنم؟ و در نهایت باید بهتون بگم که اگر میخواین وارد یه رابطه پایدار و سالم بشید، باید روی مهارت‌های ارتباطی خودتون کار کنید. پول و موقعیت‌های شغلی و ویژگی‌های ظاهری چیزای بدی نیستن و اینا اگه باشن خیلی بهتره. خب اما مهارت‌های ارتباطی اگر نباشن، رابطه نمیتونه تا طولانی مدت جلو بره، یا اگرم بخواد جلو بره اون لذتی که میخواد داشته باشه رو نداره. بیاین روی یادگیری و توسعه مهارت‌های ارتباطیمون کار کنیم تا بتونیم
رابطه‌هایی رو بسازیم که عمق بیشتری دارن و پایدارترن. و در نهایت باید بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید که محض اینکه ویدیوی بعدی منتشر شد ازش مطلع بشید. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.